انتظارات خانوادم ازم خیلی بالا بود. آخه 2 خواهرام دانشجوی پزشکی بودن و داداش بزرگم هم دندان پزشک بود. پشت کنکوری بودم و زیر فشار و استرس این که نکنه از داداش و خواهرام کم بیارم داشتم له می شدم. دنبال یه بهونه بودم تا درس نخونم. ولی پدرم هر روز منو می برد کتابخونه و می گفت پسرم تمام تلاشتو بکن. اگه دندون پزشکی یا پزشکی قبول نشی میفرستمت سربازی. نمیدونستم باید چی کار کنم. بچه آخر بودم و حتی آبجی ها من مثل مادرم با هم رفتار میکردن و همیشه درسم رو چک میکردن. یه دایی داشتم فقط با اون درد و دل میکردم. بهش میگفتم از درس خوندن متنفرم. داییم راننده تریلی بود. میگفت دنیا رو به هیچ حساب کن. میگفت فوقش اگه بابات نذاش بری دانشگاه رشته دیگه بخونی میای پهلوی خودم بهت چاه و راه کارم رو یاد میدم و راننده میشی. عاشق داییم بودم. فقط پیش اون میتونستم خودم باشم. داییم آدم خوبی بود ولی از شانس بدش دختر بزرگش سرد داشت و همیشه غصه اش رو میخورد. اون موقع تازه دوقلوهاش به دنیا اومده بودن. 2 ماه واسه بار نرفت. ولی کم کم باید برمیگشت سر کارش تا خرج زندگیشو در بیاره. خانواده زنداییم شهر دیگه بودن. خواهراش چند وقتی اومدن کمک دستش موندن و بعد رفتن خونشون. تو همون روزا بود که واسه آبجی وسطیم خواستگار اومد و تصمیم گرفت تا ازدواج کنه. دایی خونمون بود و مامان گفت که وسط این بند و بساط علی نمیتونه درس بخونه. همش خونه شلوغه و ما در حال رفت آمدیم. دایی از خدا خواسته گفت خب علی بیاد شبا خونه ما بمونه. من میخوام برم بار. زن و بچم هم تنها نمیمونن. راستش دایی از سرع بچه بزرگش میترسید. همیشه میشنیدم که میگفت میترسه یه وقت خونه نباشه و چیزی که نباید بشه. حالا که بچه‌هاش بیشتر شده بود، احتمال اینکه زندایی دست و پاشو گم کنه بیشترم بود. اینطوری بود که پام به زندگی دایی باز شد. من دیگه هر شب خونه‌شون واسه خواب میرفتم. زنداییم خوشبر و رو و مهربون بود. برخلاف خانوادم همش از درس و رتبه و مقام حرف نمیزد. همین محبتای کوچیک باعث شد تا بهش علاقه‌مند بشم. اولش فکر کردم یه دوست داشتن ساده و معمولیه. ولی رفته رفته سر کتابام بهش فکر میکردم. به راه رفتنش و همه چیزش و همه چی. تا به خودم اومدم دیدم ای دل غافل. من واقعا عاشقش شدم و نسبت بهش احساسات عجیبی دارم. دلم میخواد مدام نگاش کنم و باهاش صحبت کنم. خیلی بابتش عذاب وجدان داشتم. 1000 تا دلیل واسه خودم آوردم که بیخیال بشم. اما شدنی نبود. حتی کم کم از محبت‌های زندایی یه برداشت دیگه کردم. دوستای عزیزم، اگه تا اینجا از داستان خوشتون اومده ممنون میشم با سابسکرایب کردن و زدن زنگوله مهمون کانال ما باشید. وقتی صدام میزد علی بهش جانم میگفتم. نمیدونم متوجه میشد یا نه. یه بار که بچه‌ها رو خوابوند رفت دوش بگیره صدای افتادن یه چیز رو شنیدم. هول برم داشت و بدون هیچ فکری رفتم داخل که با دیدنم جیغ زد. مبهوت نگاش میکردم. نمیدونم از کجا جسارت پیدا کردم که رفتم جلو و بعد تموم شدن کار تازه به خودم اومدم و فهمیدم چه غلطی کردم. وحشت زده از اونجا بیرون اومدم. لباس و کیفمو برداشتم و با کتابام برگشتم خونه. وقتی مامانم گفت چرا برگشتی؟ گفتم صدای گریه دوقلوها بدتر دیوونم میکنه. از کرده خودم خیلی پشیمون بودم. آرزو میکردم کاش قبل اینکه اون کار رو انجام بدم رفت آمدم و قطع میکردم. ولی حالا کار از کار گذشته بود. فکر میکردم به محض برگشتن دایی همه چیز رو کف دستش میذاره. ولی اون چیزی نگفت. همین خیالم رو راحت کرد. اما همچنان عذاب وجدان دارم. من توی کنکورم گند زدم و حتی رشته‌های پیراپزشکی رو هم قبول نشدم، چه برسه پزشکی. بابام به هم گفت باید برم سربازی و الان دیگه کم مونده تموم کنم. داییم همش میگه سربازی تموم شد بیا پهلوی خودم کار کن. ولی من میترسم باشون گرم بگیرم و احساساتم برگردن. از طرفی گاهی میخوام از زندایی معذرت خواهی کنم ولی خب روم نمیشه. عملاً ازش فراریم. حداقل با رفتار دایی متوجه شدم اون لام تا کام حرفی نزده. ولی خب
اگه با دایی برم سر کار قراره چی بشه؟ دوباره اون جو ایجاد میشه نه؟ روم میشه با وجود اون گذشته دوباره باهاشون سر یه سفره بشینم؟ واقعا این افکار داره دیوونم میکنه. داییم برخلاف پدرم که حمایتم نکرد و نمیکنه همیشه پشتم بوده. به خاطر همین حس میکنم باید این دوستی بینمون رو تموم کنم. وگرنه از پس عذاب وجدانم بر نمیام. واقعا که بین دو راهی بودن بدترین حس دنیاست. الان با یه دختر همسن خودم دوستم که باریستاست. همش توی ذهنم اون رو با زنداییم مقایسه میکنم. انگار که الگوی من واسه یه دختر خوب و مناسب اون باشه. شاید هم علاقه بیش از حد من به داییم باعث شده که سلیقه هامون با هم یکی بشه. برای همین نمیتونم کاملا واسه این دختر قلبم رو باز کنم. چون نه از نظر اخلاقی نه رفتاری شبیه زنداییم نیست. کنار دوست دخترمم همیشه با عذاب وجدانم. چون خودم اونجام ولی فکرم نه. شاید هم این تاوان خیانتم به داییم باشه که زندگیم شده سراسر عذاب همراه افکار ناآروم. نظرتون در مورد این آقا چیه؟ به نظرتون باید بره از خانم عذرخواهی کنه یا نه؟ ممنون میشم بیایید تو کامنت ها نظراتتون رو بگید و با هم حرف بزنید.